در بیمارخانه مرکزی ناحیه وسی ترتیب خدمترسانی طبی سانیتری به طور غیر نقدی به راه مانده شد. هیئت کارمندان بخش محاسبات این مؤسسه دولتی تندرستی اکنون حق خدمترسانی طبی را از بیماران به طور غیر نقدی قبول می‌نمایند. در این سمت از جانب فیلیال امانت بانک در ناحیه وسی به این مؤسسه تندرستی 3 عدد پست ترمینال دسترس کرده شده است. نرخ اگر направление روخت خط باشه اگر ما 80% میگیریم. چند پول؟ 400 سوم. اگر نباشه رو نباشه اگر 500 سوم. انا این جراحی کلان میشه. اینا جراحی کلان اگر به روخت باشه اگر اینا 530 سوم اگر روخت قش باشه اگر 425 سوم میگیریم. قیصری شکی مدت اگه روخت خطی باشه اگر 380 سوم پول میگیریم. روخت نباشه؟ روخت نباشه اگر 475 سوم. روش قیصری ده. قیصری نمی زنک نداریم. تولد کودک ده چی؟ تولد به پولای. رایگان ایوش. همین خیلی نواز مرا اگه سوم نمیگیرم دیگه اما همش همین کارت پلاستیک خطی میگیریم اگه واسه داره. همین اگه ترمینال دو دیگه نقدی نمیگیریم. نقدی نمیگیریم نقدی دیگه تمام نقدی دیگه ما هیچ طور از این نیست. در فیلیال رقم 58 بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان در ناحیه وسی از روز 1 آگوست همه پرداخت‌های دولتی و دیگر خدمت‌رسانی کمونالی به طور غیر نقدی به راه مانده شدند. بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک برای پیاده کردن سیاست محترم جناب علی رحمان خب تاگی 4 ماه ما قطعی مردم کارهای فرماندهی کردیم تاریخی فایده و ضرری منمی زندان عملیات‌های غیر نقدی را به مردم فهموندیم. در این دوره سپری گشته تو یک مالک امانت بانک ناحیه وسی تاگی 12 میلیون سومانی مبلغ‌های غیر نقدی را اهالی با اهالی سپرید به طریق غیر نقدی ما جمع‌آوری کردیم و سیاست پیش گرفته را ما پیگیری کردیم و در این جبهه کار با تمامی صنعت مالیوی به راه مانده شد و مردم به یگان ممانعه آورده مبلغ‌های خود را سپرده است. در این سمت در حقیقت اولو بودن مشکلی ها بودن که نرسیدنی بعضی تجهیزات ها بود، نافهمی مردم بود. خب وضعی چی مالیوی مردم کمتر درست نبود. خب در نتیجه کاربری فرماندهی هم کارمندانی هم دیگر کارمندان ساحه‌ای که در خود ناحیه ما فعالیت میکنن البته اونا هم دستگیری کردن اونا هم یاردم خود رسوندن که امروز خوشبختانه ما پر را با از فرمان محترم جناب علی از رقم 586 خب که از ماه یونیو سال 2023 برای از سنه 1 آگوست با پرگی گذاشتن پرداخت به طریق غیر نقدی دستگیری یافت و در این جبهه کار به ممانعگی رفته است. طبق اطلاع رهبریت فیلیال امانت بانک در ناحیه وسی برای آسان کردن قبول غیر نقدی پرداخت‌های خدمت‌رسانی طبق فرمایش کارخانه‌ها با پست ترمینال‌ها تامین کرده می‌شوند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسی برای برنامه اطلاعاتی نوید.